صحبت‌های زاکانی، لحن صحبتش، بالا بردن صداش، نحوه پاسخگویی و عصبانیتش در سخنرانی 15 آذر در دانشگاه شریف از مواردی بوده که کاربران بهش اشاره کرده بودند. بخشی از این صحبت‌ها رو با هم ببینیم. بنده 60-70 بار دادسرا رفتم برای مبارزه با فساد. اینقدر غیرت داشتم برم دادگاه. شما حاضرید یه سیلی بخورید؟ خب باشه. نه صبر کنید. پرونده بهتون میدم با هم بیایم بریم. ببین تا کجا دنبال من میای؟ این چه نظامی که سرد و پاش فاسده؟ اصلا این نیست. اون نظامی که سرد و پاش فاسده آمریکاست، اسرائیل، عربستانه. همه اینا تون بشینید با من بشینید. یه فساد فاسده، کی فاسده؟ من فاسدم؟ همون که مردم رو میکشه، همون کسی که چاقو تو جیبش میذاره میاد تو دانشگاه، همون خائنی که از محیط دانشگاه استفاده میکنه فحش میده به ارکان نظام، همون خائنی که چاقو میذاره تو جیبش میاد بعد دانشجو ما رو سلاخی میکنه. بله اون خائنه اون فاسده. من حالا شما کسی نیومده با تو صاف صادق صحبت کنه مرد حسابی، همینجوری حرفای دل تو تو اینترنت خوندی مجا تکرار میکنی. نکت صبر کنید، امروز نه طاقت داشتید بشین بشنوید، یه عمر داد زدی. شما گروه فشاری، گروه فشار، فرار نکنید، بشنوید از کسی که اومده حق انقلاب رو از شما به شما بگه. پر کردن سالن سخنرانی با بسیجی ها هم واکنش گسترده ای داشته. کاربری نوشته همه رو راه ندادن که بیشتر نیروهای خودشون رو ببرن، اما یه سری تعدادی از دانشجوهای معترض با اینکه تعدادشون کم بود از خجالتش در اومدن. و یکی دیگه از کاربران با تصویر زاکانی و با اشاره به جو امنیتی در دانشگاه ها توییت زده: آقای جمهوری اسلامی، چرا به دانشگاه ها تانک میفرستی؟ البته دانشجویان بیرون سالن سخنرانی و در محوطه شریف هم در اعتراض به حضور زاکانی تجمع کردند. این کاربر توییتری با ویدیویی نوشته: دانشجویان دانشگاه شریف در مقابله با زاکانی، شهردار تهران، با شعار مرگ بر دیکتاتور ازش استقبال کردند. از طرف دیگه حضور جهرمی در دانشگاه علم و صنعت هم با استقبال خاص دانشجویان روبرو شد. کاربر توییتری میگه فکر کرده که بره علم و صنعت فرش قرمز براش پهن میکنن و بخشی از شعار بیشرف بیشرف که دانشجویان سر دادن رو به اشتراک گذاشته. مواجهه میکنم، عرض بکنم که در خصوص برخی از مصادیق فرمودید که مثلا چرا با مدیران دولت قبل فرمودن که در چرا با برخی از مدیران دولت قبل مثلا برخورد. اکانت تلگرامی دانشگاه خواجه نصیر هم تصویری به اشتراک گذاشته و نوشته: چه کسی تجمعات رو از حالت دانشجویی خارج کرد؟ و تقاضا کردن فیلم دوربین های مداربسته رو منتشر کنند که به سه روز مشخص هم اشاره کرده: 27 مهر، 2 آبان و 28 آبان. اکانت سازمان حقوق بشر ایران هم تصویری از استقرار یگان ویژه در نزدیکی دانشکده ادبیات دانشگاه علامه طباطبایی منتشر کرده، سه‌شنبه 15 آذر 1401.